مسئله 6.50. تو این سوال یک ماشین 1600 کیلوگرمی داده شده که روی یه سطح شیبدار قرار داره و ماشین دیفرانسیل عقب هست، یعنی چرخهای عقب چرخهای محرک هست و چرخهای جلو اجازه دوران آزادانه رو داره. صورت سوال میگه که مقدار ضریب اصطکاک بین سطح شیبدار و زمین رو طوری پیدا کنید که این سطح شیبدار از زیر ماشین و روی زمین سر نخوره. خب اگر من سطح شیبدار رو بیام و جدا تحلیلش بکنم، سطح شیبدار به این شکل هست. اول زاویه تتا توی این سطح شیبدار رو پیدا بکنیم. تتا، تانژانت تتا توی این سطح شیبدار میشه نسبت ضلع مقابل، یعنی 150 میلیمتر به مجاور، یعنی 500. پس نسبت 150 به 500 میتونیم تانژانت معکوس بگیریم و تتا رو به دست بیاریم. تتا به دست میاد 16.7 درجه. این راجع به تتا. حالا اگر سطح شیبدار رو تجزیه تحلیل بکنیم، اینجا یک نیروی F1 به سطح شیبدار وارد میشه توسط ماشین، توسط چرخهای ماشین، و همینطور نیروی N رو اینجا خواهیم داشت و یک نیروی مو N رو هم اینجا داریم. اگر تعادل برای این سطح شیبدار بنویسیم، یعنی مثلا بنویسیم سیگما Fx برابر با 0، این زاویه هم تتا خواهد بود. میشه F کوسینوس تتا بایستی با N برابر باشه، F1 کوسینوس تتا با N برابر باشه و سیگما Fy مساویه با 0 بنویسیم، میشود F1 سینوس تتا مساویه با مو N. خب میتونیم این دوتا رابطه رو به هم تقسیم بکنیم. اگر به هم تقسیم بکنیم، مقدار مو برابر میشه با تانژانت تتا یا تانژانت 16.7 درجه. مقدار مو به دست میاد 3. پس ما مقدار مو رو به دست آوردیم. در ادامه صورت سوال میگه که مقدار نیروی اصطکاک چرخهای عقب رو مشخص بکنید، طوری که این ماشین روی سطح شیبدار ایستاده. خب اگر مقدار نیرو رو بخوایم مشخص بکنیم، ما مقدار ضریب اصطکاک رو این انتخاب میخوایم بین چرخ و زمین، ولی همچین ضریب اصطکاکی رو نداریم. برای اینکه این رو پیداش بکنیم، مقدار نیرو رو پیدا بکنیم، میتونیم بگیم که این ماشین بایستی در حال تعادل استاتیک باشه و خب این جلو ما مقدار مو N رو اینجا این زیر داریم. اگر سیگما Fx مساویه با 0 بنویسیم برای این اتومبیل، برای کلش بنویسیم، متوجه بشیم که مقدار نیروی اصطکاک اینجا با مقدار نیروی اصطکاک این طرف بایستی با هم برابر باشه. پس من کافیه مقدار مو N رو پیدا بکنم. مقدار مو N کجا هست؟ اینجا لازمه که برای پیدا کردن مقدار مو N مو رو پیدا کردیم، N رو داشته باشیم. برای پیدا کردن N ما نیاز داریم مقدار F1 رو پیدا کنیم. پس اول بریم مقدار F1 رو پیدا بکنیم. خب برای پیدا کردن مقدار F1 من میام و اتومبیل رو تجزیه تحلیل میکنم. به چه شکلی؟ توجه داشته باشید خود اتومبیل الان رو سطح شیبدار قرار داره و با زمین، با افق یه زاویه‌ای میسازه. اول بریم این زاویه رو پیداش بکنیم. ببین اتومبیل الان روی یک ارتفاع ایستاده. این ارتفاع رو اگر بخوایم پیداش بکنیم، لازمه که توی این مثلث یه تالس بنویسیم. مثلثی که مربوط میشه به سطح شیبدار رو من مجدد بکشمش. این مثلث به این شکل هست، انتهاش 150 تا، طول مثلث 500 و اتومبیل توی فاصله 380 تایی ایستاده. 380. خب میتونیم مقدار X رو به دست بیاریم که ببینیم اتومبیل توی چه ارتفاعی داره در از توقف کرده، چرخهای جلوش. خب تالس بنویسم، میشه 150 به 300 برای مثلث بزرگتر برابر با X به 300. 150 به 500 برابر با X به 380. مقدار X به دست میاد 114 میلیمتر. خب خود اتومبیل طولش 2545 تاست، یعنی مثلثی داریم که ارتفاعش 114 میلیمتره و طولش 2545 تا. میتونیم زاویه در اصل آلفا اسم گذاری بکنیم. زاویه آلفایی که ماشین داره با سطح افق میسازه رو به دستش بیاریم. اگر بخوایم آلفا رو پیدا بکنیم، به این شکل عمل میکنیم. میگیم تانژانت آلفا برابر با نسبت ضلع مقابل به مجاور 2545. میتونیم تانژانت معکوس بگیریم و آلفا رو به دست بیاریم. مقدار آلفا میشه 2 تقریبا 6 درجه. پس زاویه ماشین با افق
2.6 درجه خواهد بود. خب حالا بریم ماشین رو تجزیه تحلیل نیرویی بکنیم. ما این انتها یک نیروی اصطکاک داریم و یک نیروی عمودی به چرخ‌ها داریم. یک نیروی عمودی اینجا داریم، منتهاش نیروی عمودی بایستی در جهت در اصل ماشین تجزیه بشه که اینجا این زاویه رو الان پیدا کردیم، مقدارش رو آلفا. پس mg یا وزن ماشین به این دوتا مؤلفه تجزیه میشه. همینطور روی چرخ هم یک نیروی F داریم، F1 داریم، اسم گذاری کردیم اینجا نیروی F1. پس به چرخ هم یک نیروی F1 داره وارد میشه، منتهاش با زاویه 16 درجه. این مقدار F1 با زاویه 16 درجه. F1 رو هم بایستی تجزیهش بکنیم در جهت در اصل محور ماشین. خب خود محور ماشین زاویه 2.6 درجه‌ای داره، یعنی F1 که با عمود زاویه 16.7 درجه داشت، این 16.7 حدود 2.6 هم زاویه با افق یا عمود داره. پس از این طرف زاویه که ما بایستی حساب کنیم میشه 16.7 منهای 2.6 میشه 14.1. پس زاویه 14.1 نیروی F داره با محور ماشین که بایستی روش تجزیه بشه. خب حالا بریم سراغ گشتاورگیری. برای ماشین گشتاور حول نقطه A یا چرخ عقبی میگیریم که این نیروهایی که به چرخ عقبی وارد میشه خنثی بشه. پس من میام برای ماشین مینویسم سیگما M حول نقطه A برابر با 0. خب یه دونه mg داریم، مؤلفه های عمودی و افقیش و گشتاورهاشو بایستی حساب کنیم. گشتاور در اصل عمودی رو بنویسم، میشه mg جرمم داریم 1600 تا 1600 ضرب در 9.8 ضرب در کوسینوس 2.6 مؤلفه عمودش رو نوشتم، ضرب در فاصلش میشه 25 منهای 10 70 25 45 منهای 10 70. این میشه مؤلفه عمودی که گشتاور پاد ساعتگرد هم ایجاد میکنه. خب منها میکنیم با گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه، منها میکنیم با گشتاور پاد ساعتگردش. منهای با 1600 ضرب در 9.8 ضرب در سینوس 2.6 ضرب در فاصلش چقدر هست؟ فاصلش هست 500 میلیمتر. پس ضرب در 500. خب دیگه چه نیرویی داریم؟ یک نیروی F هم اینجا داریم که تجزیه میشه به مؤلفه‌های افقی و عمودیش. پس و هر دو تا مؤلفه‌های افقی و عمودیش هم حول نقطه در اصل A گشتاور پاد ساعتگرد ایجاد میکنن. پس میذارم منهای با نیروی F رو تجزیهش بکنیم. منهای با F کوسینوس 2.6 F1 کوسینوس 2.6 منهای F1 کوسینوس 2.6 ضرب در فاصلش چقدر هست؟ فاصلش هست 25 ضرب در 25. در ادامه دوباره منهای با این دفعه F1 سینوس 2.6 ببخشید این زاویه رو به جای 2.6 بایستی بذارم 14.1 F با زاویه 14.1 بایستی تجزیه بشه. پس اینجا هم زاویه رو بذاریم F1 سینوس 14.1 ضرب در الان تجزیهش کردیم به مؤلفه عمودی ضرب در فاصلش. خب F1 فاصله دو تا چرخ‌ها، مرکز دو تا چرخ‌ها رو از زمین داریم 315 تا، پس ضرب در 315 مساوی با 0. دیگه نیروی دیگه ای نیست. میتونیم از این رابطه مقدار F1 رو به دست بیاریم. این رابطه همه چیش مشخصه، فقط مقدار F1 توش مجهوله. مقدار F1 رو اگر حساب بکنیم تقریبا میشود 8939. این میشه مقدار 8950. این میشه مقدار F1. حالا مقدار F1 رو داریم، میتونیم بیایم توی رابطه اینجا و از روی F1 مقدار N رو پیدا کنیم. N میشه F1 ضرب در کوسینوس تتا 8950 ضرب در کوسینوس 16.7 درجه میشه 8572.
2 میشه مقدار n. حالا مقدار n رو داریم میتونیم بیایم و جایگذاری بکنیم توی رابطه، میتونیم ضرب در مو بکنیم و مقدار مو n رو این کف، این زیر ماشین در اصل به دستش بیاریم. این مقدار مو nی که اینجا لازم داشتیم. پس مقدار مو n یا نیروی اصطکاک Fs اسمشو بذارم، مقدار مو n یا نیروی اصطکاک میشود 3 ضرب در 8572. 8572 ضرب در 3 تقریبا میشه 2572. این کل نیرویی هست که به صورت اصطکاک جلو هست و قاعدتا چرخهای عقب هم همین نیرو دارن. پس برای هر چرخ ماشین Fs برای یک چرخ رو اگر بخوایم پیدا بکنیم میشه 2572 تقسیم بر 2، چون 2 تا چرخ عقب ماشین هست میشه تقریبا 1286 نیوتن مقدار نیروی اصطکاکی که هر چرخ عقب بایستی بهش وارد بشه.